خب من میخواستم پیش از همه به جماعت سریخوسور برابریت نوحیه بلجوان برای تشکیل کردن این برنامه و محفل تشکر خود را رسانم، زیرا برای ما که در تالارهای زیاد صحبت میکنیم همین گونه در زیر چراغ ماهتاب، در زیر آسمان پر ستاره، در آغوش قله های کوه، در بین همین خیل کودکان و جوانان خوشحال، در درون یک جای آبادی که هم بازار است، هم چهارراه است، هم مرکز جماعت است و در این وقت شب یک برنامه گذراندن، یک ملاقات صمیمی با مردم کردن واقعا یک چیز بسیار نو و جالب است. بنابراین من گرچه شب است، گرچه روزی دراز کار بودیم، خود را بسیار سبک خوشحال احساس میکنم که در یک چنین محیط صمیمی قرار گرفتیم. چون وقت را برای سرودای استاد بیشتر میگذاریم، من میخواستم از این سر کنم که همین هفته ما همه شاهد بودیم که نمایندگان ما، پهلوانان عزیز ما در مسابقه های جهانی المپی صاحب جایزه ها و مدال های جهانی شدند و همون لحظه ما در شبکه های اجتماعی، در محیط خود، در خانواده های خود احساس میکردیم که چگونه هر یکی ما برای کامیابی هر پهلوان تاجیک خوشحالیم. و من فکر کنم تمام کشور در همون لحظه که سامان محمد بیکوف مدال رو میگرفت، در همون لحظه که تیمور رحیموف مدالش رو میگرفت، در همون لحظه که دولت بولتایف میگرفت، همه ما همین احساس داشتیم. بنابراین من همون شب در همون لحظه پر از احساس یک شعر کوتاه را نوشته بودم، همین رو میخونم. تمام شب چو مدال برنج و زرحل سامان. ببینید تصویرش چی است؟ تمام شب چو مدال برنج و زرحل سامان، حمیلی ما بالای دوشنبه بود آویزان. این ببینید ماهتابی که در روبروی ما چقدر در آسمان آویزان است. همون شب من احساس کردم که در بالای دوشنبه شهر او وقت میانه ماه بود، ماهتاب خیلی گرد بود. در بالای دوشنبه شهر تمام شب همون ماهتاب مثل مدال سامان، مثل مدال تیمور رحیموف آویزان بود. برای همین میگم که تمام شب چو مدال برنج و زرحل سامان، حمیلی ما بالای دوشنبه بود آویزان. تمام شب به هر جای اگر یک تاجیک باشد به هم پیوسته شد با رشته جانش در این میدان. بینید برای این قهرمانان ما همه تاجیکان، کسی در تاجیکستان است، در هر منطقه تاجیکستان است، کسی در مهاجرت مهنتی است، در کشورهای غربی است، شرقی است، همه افکار سیاسی، مخالفت و اختلاف و تفاوت رو فراموش کرده، همه یک دلانه برای پهلوانای ما خرسندی کردند. یعنی لحظه های وحدت است. بنابراین میگم که تمام شب به هر جای اگر یک تاجیک باشد به هم پیوسته شد با رشته جانش به این میدان. شکوه را که من از دوربین اشک می دیدم، یعنی با چشمی پر از اشک شادی، اما شکوه لحظه سپاریدن مدال می دیدم. شکوه را که من با دوربین اشک می دیدم، خیالم دید آن شب چشم هر تاجیک ارمانی، مگر دستی ملائک شده خورشید را آویخت به بالای بلندی
برج اسماعیل سامانی. یعنی همین منظره را چنین تصویر میکنیم که گویا اینقدر در نظر ما که سالها آرمان داشتیم که نماینده های ما در سطح جهانی صاحب جایزه ها شوند و همون لحظه همون خیلی تصور میکردم که گویا خود ملائک خورشید را به جای میدل همون قرص آفتاب را بر گردن کوه اسماعیل سامانی می آویختند. یعنی چنین شکوه در نظر هر یک ما بود و من میخواهم همه جوانان رو، خصوصا جوانان سرخاسار بلجوان را که با پهلوانی، با جسارت، با جوانمردی، با وطن دوستی خود مشهورند، به این پیروزی ملی ما در این مسابقات تبریک گویم و هم باور دارم که باز اگر همین محیط استقلال، محیط صاحب دولتی، شرایط مشق و دستگیری ادامه کند، هر یک تاجیک پتانسیل آن را دارد که چنین کامیاب شود، مثل تیمور رحیموف، مثل سامان محمد بیکوف، مثل دیگر پهلوانان ما صاحب جایزه شد. برای همین من را تبریک میکنم.